بدیل غیر جنگی تمرکزگرایی چه خواهد بود؟ نگارنده عبدالله خنجانی. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام، وقتتان بخیر. با یکی از ویدیوهای دیگر از کانال سمارت پلاس خوش آمدید. تقاضا میکنیم تا پایان ویدیو با ما همراه بوده و این کانال را نیز سابسکرایب کنید. رزاق مامون روی وبلاگ رسمیش مینگارد: بدیل غیر جنگی تمرکزگرایی چه خواهد بود؟ نگارنده عبدالله خنجانی. حداقل 40 سال می شود که پشتون اصلی در بین افراطیت، نظامگری و جنگ سالاری، فقر و بیسوادی گیر مانده است و هیچ سیاستگر کابل نشین هم به درمانشان نشتافته است. موقعی که بحث تغییر ساختار نظام ناقص کنونی، عدالت اجتماعی و نیاز به تعدیل قانون اساسی مطرح می شود، اوتوماتیک یک شمار با سبکسری سه بحث غیر مرتبط به موضوع را به حیث نقد مطرح می کنند که من اینجا به هر کدام به گونه فشرده اشاره می کنم. یک، تمرکز زدایی جنگ سالاران را تقویت می کند. واقعیت این است که توانمندی زورگویان از هر قماش به شمول سیاسون غرب آمده در متن همین سیستم ناقص کنونی سیاسی نهفته است. فقط به همین گزینش های اخیر غنی و هیئت مذاکره کننده توجه کنید که چگونه این ساختار معیوب دست به دامان زورگویان می شود. همزمان در 19 سال گذشته طرف اصلی کرزی و غنی برای کسب مشروعیت هر از گاه همین زورگویان بوده است. واقعیت این است که نسل نو غیر پشتون در محاسبه سیاسی غنی اصلا نمی گنجد و غنی همچنان در پی تقویت و ترویج بدویت و اشرافیت جهادی و نسل دوم پروری زورگویان است. برای مثال های واضح به متحدان انتخاباتی غنی توجه کنید. حتی طرح کنونی غنی برای شکستن بنبست سیاسی بر محور شامل ساختن قلدران کمپ عبدالله در قدرت است و تمام تلاش ها صورت میگیرد تا همین جنگ سالاران شرکای سیاسی غنی شوند. بنابراین سیاست ورزی در این سیستم ناقص سبب تقویت فرهنگ، تقویت اشرافیت از نوع جهادی تا تکنوکرات شده است. دو، تغییر ساختار نظام سبب تجزیه می شود. در حقیقت ساختار کنونی متمرکز سبب تجزیه کشور خواهد شد. ثبات جبری امروز به دلیل حضور امریکا و غیر نظامیگری عبدالله، اگر امریکا نباشد و رهبری نارضایتی غیر پشتونها به دوش غیر عبدالله می بود، این ساختار ناقص وقت افغانستان را تجزیه کرده بود. بنابراین بنبست‌های انتخاباتی را باید جدی بگیریم و به جای وقت خریدن راه بنیادی جستجو کنیم. همزمان برای رسیدگی به خواست مردم در تمام کشور توجه جدی کنیم. از مفهوم سیاسی وحدت ملی به برادری واقعی و برابری بنیادی برسیم. 3. تغییر ساختار نظام خواست غیر پشتونهاست و پشتونها را ضعیف می کند. من فکر می کنم که قربانی اصلی ساختار کنونی پشتونها هستند. حداقل 40 سال می شود که پشتون اصلی در بین افراطیت، نظامیگری و جنگ سالاری، فقر و بیسوادی گیر مانده است و هیچ سیاستگر کابل نشین هم به درمانشان نشتافته است. هیچ سند و ثبوت وجود ندارد که سیستم کنونی نفع بیشتر برای پشتونها در سطح محل و عوام رسانده باشد. ضمن این که ساختار حتی جنگ درونی قومی را تشدید کرده است، مثلا ایلیت پشتون را در جان هم انداخته و بازیگران به جای همکاری و حمایت از یکدیگر به رقابت و حذف یکدیگر میپردازند. مثال کنونی کرزی و غنی و یا مثال بزرگتر در قالب گفتگوهای صلح است. ساختار کنونی سبب شده که هم طالب از آدرس پشتونهای سنتی و غنی از آدرس پشتونهای غرب آمده و مدرن بر سر یک چوکی رقابت کنند. یکی از چالش های اصلی این است که هیچ طرف حتی به قیمت خون هزاران انسان و بربادی وطن حاضر به گذشتن از این چوکی نیستند. سرانجام لعنت به اندیشه برتر جویانه که عدالت خواهی را در زندان قومی تاجیکی، هزارگی یا ازبکی گیر دهد. تغییر ساختار نظام باید بر محور منافع قندهاری، المندی، ننگرهاری و پکتیاوال، کابلی، بدخشی، پنجشیری، نورستانی، بلخی،
و غیره فقیر باشد که 100 سال از منافع و قدرت دور مانده و فقط ازم آتشند که شمار به نام آنان افروختند. و خواهش اخیر که توقع یک نقد جدی را از خوانندگان گرامی را دارم، لطفاً از ترویج نفرت بیشتر ابا ورزید. این وطن را همه یکسان دوست داریم و مسئولیت ماست تا چاره برای تغییر وضعیت پیشنهاد کنیم. از شما هم توقع نقد فکری است. چند روز پیش احمد مسعود فرزند قهرمان ملی نوشته را به نشر رسانده بود که چنین حکایت میکرد: ختم جنگ با ختم سیستم متمرکز دولتی رابطه دارد. وی تحت عنوان آنچه در مذاکرات صلح افغانستان ناپدید است نوشته است: جهت تأمین آرامش دائم و نظم عادلانه سیاسی در افغانستان باید در سیستم سیاسی و اداری به شدت متمرکز ما که قدرت و منافع مالی را در اعضای پاسخگوی اندک در دفتر رئیس جمهور تمرکز داده تغییرات ساختاری رونما گردد. احمد مسعود می نویسد: سال گذشته بعد از آن که فهمیدم افغانستان بار دیگر در یک قدمی تجزیه قرار دارد، تجربه جنگ های بی‌رحمانه داخلی تکرار می شود، تصمیم گرفتم به میدان سیاست وارد شده و راه پدرم را به هدف برقراری صلح واقعی و همبستگی دنبال کنم. فرمانده مسعود نظام سیاسی نامتمرکز را از روی الگوی کشور سوئیس پیشنهاد داده بود که سبقت گیری های سیاسی در کشور را به سفر تقلیل می داد. احمد شاه مسعود بدین باور بود که در کشور واگذاری قدرت و منافع به ولایات زمینه برقراری عدالت اجتماعی، برابری و وحدت ملی را فراهم می کند و کشاکش ها بر سر قدرت را خاتمه می دهد. از دیدگاه او این مسئله خشتپایه وحدت ملی در کشور جنگ زده ما بود. احمد مسعود نوشته است که توافقنامه حاصله روی تشکیل دولت وحدت ملی بین اشرف غنی و عبدالله هر دو را مکلف ساخته بود که جهت ایجاد یک سیستم نوین در کشور در قانون اساسی اصلاحات بیاورند که در آن بخش اعظم اختیارات رئیس جمهور کاهش یافته و به نخست وزیر منتقل گردد. همین مسئله با آوردن تغییرات قدرت در سطح حکومت‌های محلی میتوانست پیگیری شود، اما رهبری حکومت افغانستان روی حفظ وضع موجود سرمایه گذاری کرد و از تحقق هر گونه اصلاحات ارزشناک جلوگیری نمود. در نتیجه بحران سیاسی یک بار دیگر در کابل سر برآورده است. به گفته احمد مسعود، غنی و عبدالله در انتخابات اخیر هر یک ادای برنده شدن کردند. هرگاه آنان به هدف غیر متمرکز سازی نظام اصلاحات در قانون اساسی می آوردند، از بیروز این بحران جلوگیری می شد. احمد مسعود با انگشت گذاری بر سیستم متمرکز دولت در دست یک نفر گفته است که حکومت در 18 سال تمام قادر به مصرف بودجه توسعه نشده است. به حکومت‌های ولایتی باید اجازه داده شود تا بخشی از درآمدهای خیش را در توسعه اقتصادی و رفاه همگانی در منطقه خیش به کار گیرند. این می‌تواند زمینه را برای کاهش تنش‌های قومی و بحران هویت که کشور را به سوی تجزیه سوق می‌دهد فراهم آورد. فرزند قهرمان ملی در پایان گفته است: فرمانده مسعود ما را به سوی صلح پایدار و نظام عادلانه سیاسی مبتنی بر تمرکز زدایی و تقسیم عادلانه قدرت در میان مردم افغانستان رهنمود شده است. من از بهر برآورده شدن این رویا به میدان آمدم. قرار است افغانها برای آغاز مذاکرات صلح در هم آیند. پس ضرورت از نمایندگان تمام بخش‌های افغانستان در مذاکرات حضور داشته و تمرکز زدایی را مورد بحث قرار دهند. سپس بحث اصلاح قانون اساسی به میان می آید. ما وامدار یک صلح پایدار و عادلانه برای مردم افغانستان هستیم. تشکر از توجهتان. تا ویدیوهای دیگر، الله نگهدار.